درود و مهر بیکران بر شما. احتمالاً بارها تو شماتیکا دیدیم که یک مقاومت هست و بعدش یک دیود زنر. هممون میدونیم که این زنر میاد ولتاژ مثبت رو محدود میکنه. ولی یک سوال خیلی مهم، واقعاً این زنر با موج چیکار میکنه؟ اگر سیگنال ما سینوسی باشه، نیم موج منفی چی میشه؟ اصلا چرا بعضی وقتا کنار این زنر یک زنر دیگه به صورت برعکس میبندیم؟ معمولا وقتی درباره زنر صحبت میکنیم تو ذهنمون یک ولتاژ DC میاد، مثلا یک خط صاف که قرار از یک حدی بالاتر نره. تو این حالت چون ولتاژ DC بخش منفی نداره، اصلا به نیم موج منفی فکر هم نمی کنیم. ولی واقعیت اینه که همیشه ورودی ما DC نیست. خیلی وقتا مخصوصا تو ورودی سنسورها یا مدارهای آنالوگ به جای ولتاژ ثابت یک سیگنال وارد مدار میشه، مثلا یک موج سینوسی یا یک سیگنال متغیر. اینجاست که سوال اصلی مطرح میشه. وقتی ورودی ما سیگنال باشه، نه فقط ولتاژ ثابت، دیود زنر کجای موج رو محدود میکنه؟ اصلا با بخش منفی سیگنال چه رفتاری داره؟ میخوایم با هم یکی از ساده ترین ولی کاربردی ترین مدارهای الکترونیک رو بررسی کنیم. به این مدار میگیم مدار کلیپر. مداری که باعث میشه ولتاژ یک سیگنال از یک حد مشخصی بالاتر یا پایینتر نره. برای این کار هم از دیود معمولی استفاده میکنیم، هم از دیود زنر. به صورت عملی هم روی اسیلوسکوپ بهتون نشون میدم. اول از دیود معمولی شروع میکنیم و بعد میرسیم به دیود زنر. با هم میبینیم که موج دقیقاً کجا و چرا بریده میشه. من این شماتیک رو از قلب کشیدم. همونطور که اینجا میبینید ما دو تا دیود معمولی داریم، یک N4148. در اینجا کاتود به گراند وصله، آنود به اینجا که مسیر مقاومت و سیگنال هست. گراند که مشترکه و اینجا هم خروجیه، بس این دیود موازی با خروجیه. ما از همینجا شروع میکنیم تا اثرش رو موج سینوسی ببینیم. بعدش میرسیم به دیود زنر. اینم از قبل کشیدم. نکته مهمش اینه که یکی از زنرها کاتودش به ولتاژ مثبت متصله و آنودش به گراند. این یکی برعکسه، یعنی آنودش به ولتاژ متصله، کاتودش به گراند. این برای ولتاژ مثبته، این برای ولتاژ منفی. تو موج سینوسی نیمه مثبت ولتاژ، نیمه منفی ولتاژ. خب چجوری به اسیلوسکوپ متصل کنیم؟ اینجا مقاومت 1 کیلو گذاشتم، اینجا 470 اوم، فرقی نمیکنه. در اینجا که ورودی مداره، ما فانکشن ژنراتور رو متصل میکنیم. پس من اینجا بکشم، میذارم F، همون فانکشن ژنراتور. تا 1 کیلوهرتز هم بهش میدم. به صورت سینوسی. دامنه رو میخوایم تنظیم کنیم تا ببینیم چه تغییراتی داره. گراند که مشترکه. پس چطور میشه؟ این سیم فانکشن ژنراتوره. مثبت اینجا، منفی اینجا. حالا اسیلوسکوپ رو باید کجا وصل کنیم؟ پروب یک اسیلوسکوپ اینجاست. دقیقاً همینجا که فانکشن متصله. پس اینو میذارم P1. پروب دوم اینجاست. پس این پروب اسیلوسکوپ میذارم اینجا، گیره سوسماری روی منفی. هر دو تا پروب به همین حالت. خب مدار چجوریه؟ این مقاومت 470، این دو تا دیود زنر که برعکس متصله. این هم دو تا دیود معمولی. اینا برعکس وصلن. خب بریم آزمایش رو روی اسیلوسکوپ انجام بدیم. خب در اینجا فانکشن ژنراتور به ورودی مدار متصله، پروب اول اسیلوسکوپ هم متصله. این دیود هست که در اینجا آنودش وصل به اینجا بعد از مقاومت و اینم پروب دومه. گراند ها هم که متصله. سیگنال ژنراتور یا فانکشن ژنراتور خاموشه. روشنش میکنم تا شکل موج‌ها رو ببینید. الان ولتاژ کمتر از 0.7 ولته. دیود خاموشه، موج بدون تغییر داره رد میشه. حالا اگه من دامنه رو افزایش بدم، یعنی ارتفاع این رو اضافه کنم، ببینیم چه اتفاقی میفته. دارم دامنه رو بالاتر میبرم. وقتی ولتاژ رو افزایش دادم،
در اینجا قله موج رو دقت بفرمایید. در اینجا برش خورد، کلیپ شد، یعنی نرسید به اون قله اول، مقدار ورودی اول. تو این حالت دیود روشن شده و اجازه نمیده که ولتاژ خروجی بیشتر بالا بره. پس نوک قله در اینجا برش میخوره. این در چه حالتی بود؟ در حالتی که دیود آنود یا مثبتش بعد از مقاومت یا ولتاژ قرار داشت. حالا دیود دوم که در اینجاست، میخوام گراند رو متصل کنم به دیود دوم، یعنی در واقع دارم دیود رو برعکس میکنم. ببینیم چه اتفاقی میفته. دیود رو تعویض کردم. اتفاق جالبی افتاد. این بار دیود نیم موج منفی رو محدود کرد و نیم موج مثبت داره آزاد عبور میکنه. اینجا نیم موج منفیه که نسبت به این ناحیه محدود شده. بخش مثبت کاملا آزاد داره عبور میکنه. پس ما میتونیم با برعکس کردن جهت دیود انتخاب کنیم که کدوم سمت موج کلیپ بشه. مقیاس رو کاهش بدم. حالا ولتاژ رو دوباره افزایش میدم. این بار بهتر دیده میشه. در اینجا داره برش میخوره. حالا میخوام هم موج مثبت و هم موج منفی رو محدود کنم. برای این کار این دوتا دیود معمولی رو پشت به پشت باید ببندیم. موازی با خروجی میبندیم. یکی از دیودها موج مثبت رو حدود 0.7 ولت مثبت کلیپ میکنه. دومی موج منفی رو حدود -0.7 کلیپ میکنه، یعنی برش میده. خیلی مهمه که اینجا دیودها سری نباشن، یعنی هر دوتا باید موازی خروجی باشن، فقط جهتشون فرق کنه. حالا میخوام این کار رو انجام بدم، یعنی فقط کافیه دیود دوم رو وصل کنم به این گراند. از طریق اسیلوسکوپ انجام دادم چون منفی ها به هم وصلن. دقت بفرمایید، هر دو طرف شکل موج داره برش میخوره. در اینجا ما یک محدودیت داریم. با دیود معمولی فقط میتونیم موج رو روی 0.7 ولت محدود کنیم. اگر بخوایم ولتاژ دقیق تر مثل 5 ولت یا 12 ولت داشته باشیم، دیود معمولی دیگه به درد نمیخوره. اینجاست که باید از دیود زنر استفاده کنیم. اینم براتون بگم، الکترونیک رو شانسی و تصادفی نمیشه یاد گرفت، باید آموزش ببینید. حالا بریم سراغ دیود زنر. این دیود زنر هست. دو تا دیود که موازی با خروجی بسته میشن ولی جهتشون برعکس. اینو با اسیلوسکوپ متصل کنم. خب من دیودهای معمولی رو در آوردم. دیود زنر رو در اینجا قرار دادم. نحوه اتصالات همونه، هیچ فرقی نمیکنه. دیودها 5.1 ولت هستن. حالا فانکشن ژنراتور روشن میکنم. الان ولتاژی که من اینجا وارد کردم 8 ولت پیک تو پیکه. دیود زنر ما 5.1 ولته. پس اگر بخوایم دیود زنر وارد حالت شکست بشه، حداقل باید 12 ولت وارد بشه. ولی این نکته جالب اینه که همین زنر تو نیم موج منفی مثل یک دیود معمولی داره عمل میکنه. یعنی موج منفی رو حوالی -0.7 ولت داره کلیپ میکنه که این کاملا درسته و هیچ مشکلی هم ایجاد نمیکنه، چون ما در دیود زنر فقط نگران بالا رفتن ولتاژ مثبت هستیم. حالا من ولتاژ رو میخوام بالا ببرم، ببینم آیا دیود زنر بالای 5.1 ولت در اینجا برش میزنه یا نه. ولتاژ رو افزایش میدم. دقت بفرمایید، در اینجا رسیدم به 12.5 ولت. این برش دیود زنر هست که داره کلیپ میکنه. این قله مثبت دقیقاً روی 5 ولته یا 5.1 ولت، بستگی به جنس دیود زنر هم داره. این همون کاریه که تو مدارهای واقعی برای محافظت ورودی آیسی ها توسط زنر انجام میشه. حالا فرض بگیرید که ما میخوایم ولتاژ منفی هم دقیقاً رو منفی 5 ولت قرار بگیره. چه کار باید بکنیم؟ اینجاست که زنر دوم رو قرار میدیم. تو خیلی از مدارات امکان داره شما زنر دوم رو به صورت معکوس در اینجا دیده باشید. این تو بایاس معکوسه، این تو بایاس موافق. این دوتا موازی خروجی هستن، ولی در واقع این دوتا نسبت به خروجی میشن سری.
حالا میخوام همین کار رو انجام بدم. دیود زنر دوم رو وارد مدار کنم. یعنی فقط کافیه گراند ها رو به هم متصل کنم. به کمک گیره سوسماری اسیلوسکوپ این منفی رو اینجا متصل میکنم. دقت بفرمایید، برش خورد ولی کاملا غلط، چون دقیقاً مثل یک دیود معمولی داره رفتار میکنه. ما در اینجا گراند ها رو مشترک کردیم، بس دیود زنر دیگه ولتاژ شکست رو به ما نشون نمیده. ما باید از پراپ تفاضلی استفاده کنیم که من متاسفانه ندارم. یک راه دیگه داره ولی یک مشکلی بازم در اینجا هست. از فانکشن جنراتوری که باتری داشته باشه میخوام استفاده کنم، ولی متاسفانه این فانکشن جنراتور تا 3 ولت رو بیشتر به من نمیده. یعنی الان من نمیتونم ولتاژ شکست 5 ولت رو روی موج مثبت و منفی با این بهتون نشون بدم، ولی وصل میکنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. پس در واقع من دارم گراند رو جدا میکنم، یعنی گراند فانکشن جنراتور با گراند اسیلوسکوپ نباید یکی باشه. پس فانکشن جنراتوری که با برق داره کار میکنه میخوام جدا کنم. خب این فانکشن جنراتور رو جدا کردم. حالا فانکشن جنراتور باتری دار که متاسفانه تا 3 ولت بیشتر به ما نمیده. روشنش میکنم. خب در اینجا متاسفانه ولتاژ کمه. ما میدونیم این زنرها 5.1 ولتن. ما پیک تو پیک حدودا 6 ولت میتونیم داشته باشیم. پس عملا تأثیری روی این مدار ما دیگه نداره. ولتاژ رو بالا ببرم تا 3 ولت. الان حدود 3 ولت. پس این آزمایش به کمک این تجهیزاتی که من دارم تا همینجا متوقف میشه. ولی به طور کلی ما میتونیم موج سینوسی رو بین مثبت 5 و منفی 5 ولت به کمک این زنرهای موازی کنترل کنیم. این روش برای ورودی ADC ها توی میکروکنترلر، اوپمپ ها و سیگنال های حساس خیلی خوبه. خب چه نتیجه‌ای گرفتیم؟ با یه دیود معمولی یک کلیپر ساده زدیم، با 2 تا دیود معمولی کلیپر 2 طرفه زدیم حدود مثبت و منفی 7 ولت. با یه دونه زنر که کاملا به شما نشون دادم ولتاژ رو برش دادیم، ولی با 2 تا زنر چون من فانکشن جنراتور من بیشتر از 3 ولت نمیده نمیتونم آزمایش رو براتون تموم کنم. ولی اگه شما فانکشن جنراتوری دارید که باتری میخوره و ولتاژ بالاتر میده میتونید این آزمایش رو ادامه بدید. فقط کافیه منفی ها از هم جدا باشن یا پروپ تفاضلی داشته باشید که با قیمت هایی که الان تو بازار هست تهیه پروپ تفاضلی برای من خیلی مشکله. یه نکته رو یادم رفت براتون بگم، ولتاژ دیود زنر به علاوه ولتاژ فوروارد میشه و ما این ولتاژ رو روی اسیلوسکوپ خواهیم دید. امیدوارم که مفهوم کلی رو به شما رسونده باشم. اگر ویدیو براتون مفید بود حتما لایک کنید و کانال رو ساب کنید. انشالله بتونم آموزش های بیشتری براتون قرار بدم. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.